چون خیلی یادآور چیزهای کودکی میکنه. دلم میخواهد به کودکیم برگردم. فکر میکنم دلم نمیخواهد بزرگتر شوم. بزرگتر شدن تنهاتر شدن است و من تنها هستم. دلم میخواهد قدم کوتاه‌تر شود و دستم به زمین نزدیکتر. چشم داشته باشم ولی دلم نمیخواهد نگاه داشته باشم. نگاه کردن در تنهایی تلخ است. مثل آن شب که تلخ بود. اون شب که به خانه شما شپره آمد و ما خندیدیم و مادرت حرفهای نیشدارش را باز به من زد. اون شب تلخ که تا صبح گریه کردم. تنهایی تلخ است و من به تنهایی نگاه میکنم. اتاقم تنهاست، حتی سایه هم با من نیست. همه جا ساکت و یک جور است و من دلم نمیخواهد فکر داشته باشم. میخواهم بیهوده باشم. دلم میخواهد با بچه ها چادرهامان را بالای سر بگیریم و در کوچه بدویم و به مادرهایمان که فریاد میکنند بگوییم ما هواپیما داریم، چادرهای ما هواپیما شده. اما من هنوز مهماندار نشدم و هنوز پریدن را دوست دارم. صدای در می آید. به شوق رهایی از تنهایی از جا می پرم. اما زن گدایی بیش نیست. به خودم می گویم نباید گدا پرور بود. این زن سالم است. ولی از پله ها پایین می روم و به زن گدا کاسه برنج می دهم. او هم پشت سر هم دعایم می کند. الهی سفید بخت شوی، الهی سفید بخت شوی. و من گریم می گیرد. سفید بختی چیست؟ حتما این که من هستم نباید باشد. گریم می گیرد و یادم می آید که تو اشکم را ندیده ای. دلم می خواهد در خاک کوچه ها بدوم و فریادهای در گلو خفه کردم را سر بدهم بی آنکه کسی غریبانه نگاهم کند. صدای بوق دوچرخه می آید. دلم می خواهد به هوای دیدنت به پنجره سر بکشم، اما تو دیگر دوچرخه سوار نمی شوی. و من این را می دانم و باز به سوی پنجره می روم و تنها و خالی تر برمیگردم. شروع به شمارش می کنم. روزهای بی تو بودن را می شمارم و می فهمم که هیچگاه با من نبوده ای. تو هرگز به من نخندیدی و نگفتی اون را که باید می گفتی. دلم دارد زبانی می کشد اما تنهاست. دلم می خواست تنم را در باران بشویم اما هوا ظالمانه گرم است و آفتابی. من آفتاب را دوست ندارم، تو را هم نمیخواهم دوست بدارم، اما نفسهایم از دوست داشتن تو میگویند. دلم میخواهد در کوچه بدوم بی آنکه از لرزش سینه هایم شرم کنم. دلم میخواهد عمرم کوتاه شود اما نه با به جلو رفتن. میخواهم که به عقب برگردم و ساعت من مرا به بوی خاک نزدیک کند. دلم میخواهد موهایم آشفته و بسخورده باشد و عشق را در لیوان آبی بدانم که تو به من میدهی. من بازی ایروپولی را دوست دارم ولی هیچ وقت دیگر بازی نمی کنم. بی تو بودن همه بازی ها را از خاطرم برده. دلم میخواهد باز هم آب دماغم را با پشت دستم پاک کنم و مادرم دعوایم کند. دلم میخواهد کتک بخورم ولی کوچک باشم. دلم میخواهد خانمان باغ بزرگی باشد و من بلند بلند با برگها حرف بزنم و کسی به من نخندد. میخواهم سنجاقک ها را دنبال کنم و بالهای نازکشان را ببوسم. بچه گنجشک های تنها مانده را به بالای بام خانه بیاندازم تا مادرانشان دیگر چیک چیک بیتابانه نکنند. دلم همه هوای کودکی را میخواهد. دوست ندارم بزرگ باشم. میخواهم دوباره به دبستان بروم.
نمیخواهم این دیپلم را که میگویند با جان کندن گرفتن داشته باشم. من میخواهم باز هم مبصر کلاس بشوم و اسم بچه ها را هی بنویسم و خط بزنم، هی بنویسم و خط بزنم. دلم میخواهد باز از مدرسه به خانه بازگردم و باز نق بزنم من گرسنه‌ام است، من گرسنه‌ام است، مادر زود زود من گرسنه‌ام است. و مادرم مثل همیشه با خنده بگوید از فردا برایت در کوچه سفره خواهم انداخت. دلم میخواهد انتظار بکشم و تنها باشم. دلم نمیخواهد انتظار بکشم و تنها باشم. نمیخواهم آنقدر اشک در چشم داشته باشم که باران بر آن حسرت ببرد. انتظار بکشم و تو نگویی اون را که باید بگویی. دلم میخواهد کوچک بودم و اون وقت بی غرور و خجالت میگفتم دلم برایت تنگ شد و تو میخندیدی و میگفتی دوستت دارم، دوستت دارم. آخ اگر میگفتی